سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد 7 خوراکی که برای تقویت حافظه و مغز مفید هستند ویدیو رو براتون تهیه کردیم. اولین مورد ماهی چرب هستش. میدونید هر زمان که موضوع غذاهای تقویت کننده مغز مطرح میشه صحبت از روغن ماهی میشه، چون ماهی‌های چرب همچون ماهی قزلالا، شاهماهی و ساردین همه اینها سرشار از اسیدهای چرب امگا 3 هستند. برخی از حقایق علمی ثابت کرده که مغز انسان حدود 60% از چربی تشکیل شده. شاید تعجب کنید اما نیمی از این چربی‌ها در واقع اسیدهای چرب امگا 3 هستند که در ماهی‌ها به وفور یافت میشن. مغز شما از این امگا 3 برای ساختن سلولهای مغز عصبی مانند بزرگراه‌هایی برای افکار و خاطرات شما استفاده میکنه. در واقع مانند کارگران ساختمانی هستند که مغز رو در یادگیری و حفظ اطلاعات یاری میکنند. اما این مزیت‌ها به حافظه و یادگیری ختم نمیشه. امگا 3 همچنین محافظ مغز هم میباشه، همینطور از زوال ذهنی جلوگیری میکنه و به طور بالقوه از تهدیدات خطرناکی مانند بیماری آلزایمر شخص رو محافظت میکنه. از سوی دیگه اگه این چربی‌های ضروری رو از دست بدید ممکنه مغزتون به علت امگا 3 ناکافی با اختلالات یادگیری مرتبط و حتی میتونه به احساس افسردگی بیانجامه. اما خبر خوب اینجاست که به سادگی با افزودن ماهی بیشتر به رژیم غذایی میتوان فواید سلامتی باور نکردنی به دست آورد و حتی مغز رو بهتر تقویت کرد. تحقیقات نشون میده افرادی که به طور منظم از یک بشقاب غذای دریایی در رژیم خودشون تغذیه میکنند ماده خاکستری بیشتری در مغز خود دارند. ماده خاکستری مملو از سلولهای عصبی است که تمام عملیات اصلی مغز رو مانند حافظه، تصمیم گیری و احساسات رو کنترل میکنه. هستش. شاید این سبزی همیشه در سبد مواد غذایی شما یافت نشه، اما خرید کلم بروکلی ارزش یک بار امتحان کردن رو داره، به خصوص وقتی در مورد سلامت مغز صحبت میشه. و این به این دلیل که این سبزی سرشار از ترکیبات گیاهی قوی است، از جمله برخی آنتی اکسیدان ها که از بدن و مغز شما در برابر رادیکال های آزاد مضر محافظت میکنه. ممکنه اغلب درباره این ویتامین نشنیده باشید اما نقش مهمی در سلامت مغز داره. فقط یک فنجان کلم بروکلی پخته شده بیش از 100% از مصرف توصیه شده روزانه شما رو تامین میکنه. اکنون ممکن است خودتون بپرسید که ویتامین K چه ویژگی خاصی داره؟ در واقع این ویتامین K محلول در چربی است و یک عامل کلیدی در تشکیل اسفنکولیپید هاست که نوعی چربی است و به طور متراکم در سلولهای مغز فشرده میشوند. مطالعات بر روی افراد مسن ارتباط بسیار جالبی رو نشان داده، زیرا به نظر میرسه مصرف بیشتر ویتامین K با بهبود حافظه و شناخت دقیق‌تر همراهه. یک وعده کلم بروکلی میتونه به مغز شما انرژی بده و مقدار بیشتری ویتامین K مغز رو تامین بکنه. بروکلی دارای ترکیبات بیشماری است که به اون اثرات ضد التهابی و آنتی اکسیدانی میبخشه و از مغز شما در برابر آسیب محافظت میکنه. تقریبا مانند یک محافظ شخصی برای سلولهای مغز شما عمل میکنه. میرسیم به شماره 3. بلوبری هستش. بلوبری یک تقویت کننده مفید برای مغزه چون فواید زیادی برای سلامتی مغز ارائه میده. بلوبری همراه با سایر انواع توت‌های رنگارنگ سرشار از آنتوسیانینه. به زبان ساده تر اینکه این ترکیبات گیاهی با اثرات ضد التهابی و آنتی اکسیدانی قوی مرتبط هستند. ولی چرا مغز این آنتی اکسیدان ها رو دوست داره؟ چون که برای استرس اکسیداتیو و التهاب که شرایطی هستن که میتونه سلامت مغز رو به خطر بندازه و روند پیری رو در بدن سریعتر میکنه. همینطور مشکلاتی برای بیماری‌های عصبی به وجود میاره. برخی از آنتی اکسیدان ها و بلوبری فقط به محافظت از مغز ختم نمیشه، بلکه به معنای واقعی کلمه باعث تقویت مغز و بهبود ارتباط بین سلول‌های عصبی میشه. میرسیم به شماره 4 که زردچوبه است. چرا مصرف زردچوبه اینقدر مهمه؟ چون به علت وجود یک مواد مخصوص به نام کورکومین در زردچوبه که به آن رنگ زرد میدهد خاصیت‌های مفیدی رو در بدن از جمله تقویت مغز به وجود میاره. کورکومین دارای یک پاس VIP است و این به این معنی است که از سد خونی مغز عبور میکنه. این بدان معناست که این مواد میتونه مستقیما وارد مغز بشه و
تأثیر شگفت‌انگیزی رو در سلول‌های خاکستری مغز به وجود. یک ترکیب آنتی اکسیدانی و یک ضد التهابی قوی است و این توانایی رو داره که مزایای قابل توجهی برای مغز رو به وجود بیاره. کورکومین تقویت کننده حافظه است، به خصوص برای افرادی که با بیماری آلزایمر دست و پنجه نرم می‌کنند. همینطور تصور می‌شود که به پاکسازی پلاکت آمیلوئید که رسوبات ناخواسته هستند که اغلب با آلزایمر مرتبط هستند آنها را پاکسازی می‌کنند. نکته مهمی که باید در نظر داشت اینه که بیشتر مطالعات از مکمل‌های کورکومین با غلظت بالا استفاده شده. اغلب حاوی بین 500 تا 2000 میلی گرم کورکومین در روز هستند که بسیار بیشتر از مقداری است که با پاشیدن زردچوبه روی غذاها دریافت می‌کنید. به هر حال زردچوبه تنها حاوی حدود 3 تا 6% کورکومینه. بنابراین در حالی که افزودن کمی زردچوبه به غذاها میتونه مفید باشه، اما لازمه که مکمل کورکومین رو تحت نظر پزشک در نظر بگیرید تا از این طریق واقعا از مزایای این ادویه پرخاصیت بهره مند شوید. میرسیم به شماره 5. مصرف قهوه هستش. مسلماً نوشیدن قهوه هر روز صبح میتونه شخص رو از رخت خواب بیرون بیاره. در واقع قهوه یک تقویت کننده مغزه. قهوه سرشور از کافئین و آنتی اکسیدانه که دو جزء حیاتی هستن که به سلامت مغز کمک میکنن. اما چگونه کافئین، این مواد شگفت‌انگیز، در بدن تأثیر خودش رو بر مغز میذاره؟ قهوه یک پیامرسان شیمیایی است که شما را از چرت زدن و خوابیدن حفاظت میکنه. به همین دلیله که قهوه صبح احساس هوشیاری و آمادگی در طول روز رو در بدن ایجاد میکنه. کافئین موجود در قهوه همینطور به برخی از انتقال دهنده‌های عصبی مانند دوپامین هم کمک میکنه. میرسیم به شماره 6. استفاده از تنقلات آجیل و دانه ها میباشه. دانه ها یک وعده غذایی عالی هستند که تحقیقات زیادی مبنی بر ارتباط مصرف منظم آجیل با سلامت قلب به انجام رسیده. همونطور که میدونید قلب سالم در مغز سالمه. به هر حال مغز متکی به جریان خون از یک قلب قوی میباشه. حتی یک مطالعه نشان داد که خوردن آجیل میتونه با کاهش خطر زوال شناختی در افراد مسن مرتبط باشه. یک مطالعه در سال 2014 اعتبار بیشتری به این موضوع داد. این مطالعه نشان داد زنانی که به طور منظم مقداری آجیل رو در طول چندین سال مصرف می‌کردند در مقایسه با کسانی که این کار را نمی‌کردند حافظه قوی‌تری داشتند. آجیل‌ها منبع چربی‌های سالم، آنتی اکسیدان‌ها و ویتامین ای هستش. این مواد مغذی مانند محافظ شخصی برای مغز عمل می‌کنه و در برابر آسیب‌ها محافظت می‌کنه و به طور بالقوه زوال ذهنی رو کاهش میده. ویتامین ای در اینجا در مکان ویژه قرار میگیره، چون وقتی صحبت از محافظت از سلول‌ها در برابر آسیب‌های رادیکال‌های آزاد میشه، ویتامین ای معجزه‌گر عالی است. یک واقعیت جالب اینه که در میان تمام آجیل‌ها گردو برای سلامت مغز در اول لیست جای داره و گردو نه تنها یک مواد مغذی است بلکه منشأی از اسیدهای چرب امگا 3 ضد التهابی هم میباشه. دوستان اگه تا اینجا یه ویدیو رو پسند کردید لطفاً لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه که افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا بکنن. همینطور عضو کانال ما بشید. میرسیم به شماره 7. مصرف تخم کدو هست. تخم کدو مملو از آنتی اکسیدان‌هایی که از بدن و مغز شما در برابر آسیب‌های رادیکال‌های آزاد محافظت میکنه. اما این همه ماجرا نیست. دانه‌های کدو منبع فوق‌العاده‌ای از مواد مغذی بسیار مهم برای مغز هستند، مثل منیزیم، آهن، روی و مس. ابتدا در مورد عنصر مهم روی صحبت خواهیم کرد. این ماده معدنی قدرتمند برای سیگنال دهنده‌های عصبی حیاتی هستند. کمبود روی در بدن با چندین بیماری عصبی مانند بیماری آلزایمر، افسردگی و حتی بیماری پارکینسون هم مرتبطه. عنصر بعدی منیزیم هست. منیزیم همه چیز در مورد یادگیری و حافظه رو در خود جای داده. سطوح پایین منیزیم افزایش خطر بیماری‌هایی مانند میگرن، افسردگی و سر رو در افراد بیشتر میکنه. همینطور در مورد مس، ماده مغذی فوق‌العاده‌ای است که نقش کلیدی در کنترل سیگنال‌های عصبی در مغز رو به عهده داره. سطوح نامتعادل مس خطر ابتلا به اختلالات عصبی از جمله آلزایمر رو در بدن بالا میبره. همینطور نباید از عنصر آهن در بدن مه مغزی و اختلال در عملکرد مغز رو به وجود میاره.
افزودن دانه کدو به رژیم غذایی میتونه باعث تقویت مغز و حافظه و یادگیری بشه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه که افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا بکنن. همینطور عضو کانال ما بشید و خوشحال میشیم که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.